تأخیر برنامه رو شروع کنیم. خوش آمدین به جشن، در واقع celebration of the life of دکتر یونس پارسابناب. یادش رو میخوایم گرامی بداریم و خاطراتش رو. من دوستان با شعری از شاملو برنامه رو شروع میکنیم و بعد ادامه میدیم. شعر شاملو. دوستان، چون علاقه‌مندیم که برنامه‌هایی رو که ضبط می‌کنیم مورد استفاده خانواده دکتر یونس پارسابناب قرار بگیره، بنابراین تا حد امکان سعی می‌کنیم از همه بخش‌ها رو به فارسی و انگلیسی بگیم که دوستان دیگه‌ای هم که با زبان فارسی آشنا نیستن بتونن این برنامه که ضبط شد و در حال حاضر اگر کسانی هستن استفاده کنن. به همین جهت ترجمه انگلیسی شعر عشق عمومی احمد شاملو رو هم خانم رسانا مهدی ارائه میدن. رسانا جان بفرمایید. The common love. Tear is a mystery. Smile is a mystery. Love is a mystery. The tear in that night was my love's smile. I am not a narrative so that you could tell me. Not a melody you could sing, not a sound you could hear, or that sort you could see, or that type you could know. I am the common pain. Scream me. The tree speaks with the forest, the grass with the plain, the star with the galaxy, and I speak with you. Tell me your name. Give me your hand. Tell me your say. Give me your heart. I have intuited your roots. With your lips, I have spoken to all the lips. And your hands are familiar with mine. In the bright solitude, I have wept with you for the living,
And in the dark graveyard, I have sung with you, the most beautiful songs of all, because the dead of this year were the best paramours alive. Give me your hands. Your hands are familiar with me. Oh, the late found, I speak with you, like the cloud with the storm, like the grass with the plain, like the rain with the sea, like the bird with the spring, like the tree speaks with the forest. For I have intuited your roots, because my voice is familiar with yours. احمد شاملو شعر عشق عمومی رو در سال 1334 خورشیدی پس از اینکه دوستش مرتضی کیوان و افسران سازمان نظامی حزب توده بعد از کودتای 28 مرداد تیرباران شدن، این شعر رو سرود. در مصاحبه شاملو میگه من از درد خودم فریاد زدم، البته که چنین است، مگر میتوان از درد دیگری فریاد زد؟ اما اگر درد من درد تو نیز بود، اگر درد من درد مشترک بود، پس در همان حال درد مشترک را فریاد میزنم. این از دست دادن دکتر یونس بناب درد مشترک همه ماست امشب. مختصری از بیوگرافی دکتر پارسابناب توسط لطیفه قوامی خونده میشه. به یاد زنده یاد رفیق دکتر یونس پارسابناب. ما لوبتکانیم و فلک لوبت باز، از روی حقیقتی نه از روی مجاز. یک چند در این بساط بازی کردیم، رفتیم به صندوق عدم یک باز. یونس پارسابناب در 4 می 1937 میلادی برابر با 15 اردیبهشت 1316 خورشیدی در خانواده‌ای مرفه در تبریز، ایران چشم به جهان گشود و در دسامبر 19 2023 میلادی برابر با 28 آذر 1402 خورشیدی در سن 86 سالگی در واشنگتن دی سی چشم از جهان فرو بست. با درگذشت این شخصیت برجسته، جنبش چپ و جامعه مترقی ایران یاری گرانقدر را از دست دادند. روشنفکری بود با دانش گسترده، پشتکار و جدیت، تشنه فراگیری و در انسان دوستی و عشق به میهن نمونه. رویدادهای ایران و جهان را تا ابتلای به بیماری در سال 2021 به دقت دنبال و تحلیل می‌نمود. از جمهوری اسلامی بیزار، به جنبش اپوزیسیون سرنگونی پایبند و ناقد پیگیر نظام سرمایه‌داری جهانی بود. آرمانخواهی بود که به آزادی، سوسیالیسم و رهایی بشر از قید اسارت و بندگی باور داشت. خوشرو و خوشبرخورد، اهل مدارا و مروت بوده و برای دوست از هیچ کوششی فرو نمی‌گذاشت.
زیبایی‌های زندگی را می‌ستود. همسرش نادیا را عاشقانه دوست می‌داشت و فرزندانش افشین و جسمین و نوه‌اش کریستیان جایگاهی والا در قلب بزرگش داشتند. مبارزی سیاسی از جوانی، از بنیانگذاران کنفدراسیون جهانی دانشجویان ایرانی در آمریکا در سالهای 1963 و 1979 از نویسندگان نشریه ستارخان بایراقی، ارگان کنفدراسیون جهانی به زبان ترکی آذربایجانی در سالهای 1976 و 1980 و سردبیر مجله انگلیسی زبان ریپه بررسی تاریخ اقتصاد سیاسی ایران در سالهای 1978 تا 1981 بود. در گذشت این مبارزه چپ را به دوستان، همرزمان، جامعه فریختگان ایران و خانواده گرانقدر وی، به ویژه همسر نازنینش نادیا، فرزندان دلبندش جسمین و افشین و نوه گرامیش کریستیان تسلیت گفته و یادش را گرامی می‌داریم. جمعی از یاران دکتر یونس پارسا بناب. Now a brief biography of the Pharsabenab by Ilk Arvami, please. In memory of our comrade, Dr. Younes Parsabenab, Dr. Younes Parsabenab was born on May 4th, 1937 to a wealthy family in Tabriz, Iran, and passed away on December 19th, 2023 at the age of 86 in Washington, D.C. With the death of this prominent figure, the left movement in the Progressive Society of Iran lost an invaluable supporter. He was an intellectual with extensive knowledge, perseverance, and seriousness, thirst for learning, and exemplary patriotism and love for his country of Iran. He carefully followed and analyzed the events of Iran and the world until his illness in 2021. He hated and despised the Islamic Republic, adhered to the opposition movement, and was a persistent critic of the global capitalist system. He was an idealist with beliefs in freedom, socialism, and the liberation of mankind from bondage and slavery. He was forward-looking, a true believer in people, their rights, their struggles, pleasant and friendly, tolerant and honest, and always available and helpful to friends and others. He adored the beauty of life, passionately loved his wife Nadia, and had a high place in his heart for his children Afshin and Jasmine and grandson Christian. He was a political activist in his youth and founder of the World Confederation of Iranian Students in America from 1963 to the revolution in '79. He co-authored the Sattarkhan Bayraghi, the publication in Azerbaijani Turkish language of the body of the World Confederation in 1976 to 1980, and the editor of Ripeh, an English language magazine, which was a review of the history of political economy of Iran from 1976 to 1981. We honor his memory and offer our condolences to his precious family, especially his lovely wife Nadia, his beloved children Jasmine and Afshin, and his beloved grandson Christian. We extend our condolences to his friends, comrades, and the Iranian community of intellectuals and scholars, many of which are gathered here today. A group of Dr. Parsabenab's friends wrote this February 2024. ویدیو کلیپ مختصری از زندگی دکتر بناب توسط یکی از دوستان ما تهیه شده که الان دوستمون مجتبی پخش میکنه. Büktür halkın elleri, sımsıcak elleri.
پیش از تو صورتگران بسیار از آمیزه برگ‌ها آهوان برآوردند، یا در خطوط کوه پایه‌ای رمه‌ای که شبانش در کج و کوج ابر و ستیر کوه نهان است، یا به سیری و سادگی در جنگل پرنگار مه‌آلود گوزنی را گرسنه ماه می‌کشد. دو خطوط شباهت را تصویر کن، آهن و آهک زنده، دود و دروغ و درد که خاموشی تقوای ماند. سکوت آب میتواند خشکی باشد و فریاد آتش، سکوت گندم میتواند گرسنگی باشد و غریب پیروزمند قحط، همچنان که سکوت آفتاب ظلمات است. اما سکوت آدمی فقدان جهان و خداست. غریب را تصویر عصر مرا در منحنی تازیانه به نیش خط رنج، همسایه مرا بیگانه با امید و خدا و حرمت ما را که به دینار و درم برکشیدند و فروختند. تمامی الفاظ جهان را در اختیار داشتیم و آن نگفتیم که به کار آید، چرا که تنها یک سخن در میانه نبود: آزادی. به یاد زنده یاد رفیق دکتر یونس پارسابناب. یونس پارسابناب در 4 می 1937 میلادی در خانواده مرفه در تبریز چشم به جهان گشود و در 19 دسامبر 2023 میلادی در شهر واشنگتن درگذشت. پدر وی سینمای آسیای تبریز را داشت و یونس نیز از کودکی با سینما آشنا شد. او علاقه زیادی به سینما پیدا کرد. از فیلم‌های محبوب وی دوچرخه چارلی چاپلین را میتوان نام برد. یونس دارای 3 خواهر و 1 برادر بود که تنها خواهر کوچک او در قید حیات میباشد. دکتر پارسابناب پس از تحصیلات ابتدایی و دبیرستان به دانشگاه تبریز رفته و در رشته ادبیات در سال 1960 میلادی فارغ التحصیل می شود. در سال 1961 به امریکا مهاجرت و در شهر واشنگتن اقامت می گزیند. در همان سال وارد دانشگاه هاوارد می شود. در سال 1965 لیسانس و در سال 1967 فوق لیسانس علوم سیاسی را اخذ می‌نماید. در سال 1974 دکترای خود را از دانشگاه کاتولیک در رشته علوم سیاسی بین الملل می‌گیرد. در سال 1964 برای دوره‌ای در علوم به کانزاس سیتی رفته و با نادیا که از خانواده لبنانی است و فعال سیاسی بود آشنا می شود.
نادیا در زمینه حقوق سیاهان، دگرباشان و فلسطین فعال بوده است. نادیا و یونس در همان سال ازدواج می‌نمایند و نادیا به خاطر تهدیدات سیاسی در کنزاس به واشنگتن آمده و فعالیت‌های خود را دنبال می‌نماید. او با از خودگذشتگی و فداکاری فراوان از دکتر پارسابناب حمایت کرده خود به دانشگاه نرفته تا یونس تحصیلات خود را ادامه داده و به اتمام برسانند. آنها دارای یک دختر و پسر و یک نوه میباشد. افشین، یاسمین، کریستیان همکنون در شهر واشنگتن زندگی می‌نمایند. یک افتخاری که من داشتم در زندگی در 1964 با نادیا ازدواج کردم. از جوانی مبارزی سیاسی، از بنیانگذاران کنفدراسیون جهانی دانشجویان ایرانی در امریکا، نویسنده نشریه ستارخان بایراقی، ارگان کنفدراسیون جهانی به زبان ترکی آذربایجانی، سردبیر مجله انگلیسی زبان رپی، بررسی تاریخ اقتصاد سیاسی ایران بود. دکتر یونس پارسابناب کتاب‌های با ارزشی چون تاریخ 100 ساله احزاب و سازمان‌های سیاسی ایران در 2 جلد را نگارش نمود. این کتاب 2 جلدی منبع معتبر در پژوهش تاریخ سیاسی ایران می باشد. کتاب‌های جهان در عصر تشدید جهانی شدن سرمایه، آذربایجان در تاریخ مبارزات مردم ایران، تکامل مارکسیسم در 3 انترناسیونال، تاریخ سیاسی ارتشی ایران، مسئله ملی و هویت ملیت‌ها در ایران، صدای گوشخراش پان ایرانیسم از جمله نوشته‌های دیگر ایشان میباشد. رفیق یونس از نویسندگان نشریات میزگرد، رنجبر، راه کارگر، ایرانیان چاپ واشنگتن دی سی، نشریات اینترنتی روشنگر، مجله هفته، عصر نو، گزارشگر و اشتراک بود. دکتر پارسابناب در سال 1972 در کالج آنتیاک واشنگتن دی سی شروع به کار کرده و در مشورت با مدیر کالج کلاس‌هایی در آموزش مارکسیسم تنظیم نمود. او در سال 1979 استاد تمام وقت در دیپارتمان اقتصاد دانشگاه استریر شد. در سال 1986 به عنوان رئیس بخش اکادمیک دانشگاه برگزیده شد و تا سال 2008 این مقام را به عهده داشت و سپس تا سال 2011 به تدریس اقتصاد و تاریخ سیاسی جهان و خاورمیانه در این دانشگاه ادامه کار. رفیق یونس در دوران پیش از انقلاب به دنبال انشعاب در حزب توده به گرایش سازمان انقلابی پیوست. پس از انقلاب از کادرهای برجسته حزب رنجبران و عضو هیئت تحریریه نشریه رنجبر بود. او سابقه همکاری با اتحاد چپ ایرانیان را در کارنامه سیاسی خود نیز داشت و سالهای 1991 به عضویت در کانون دوستداران فرهنگ ایران در واشنگتن دی سی در آمده و با این جمع همکاری پیوسته داشت. در گذشت این مبارزه چپ را به دوستان، همرزمان، جامعه سیاسی ایران و خانواده او به ویژه همسر نازنینش نادیا، فرزندان دلبندش یاسمین و افشین
و نوه گرامیش کریستیان تسلیت گفته. یادش را گرامی می‌داریم. جمعی از یاران دکتر یونس پارسابناب. دوستان عزیز، کانون دوستداران فرهنگ ایران پیامی به مناسبت درگذشت دکتر بناب نوشته که توسط خانم ناهید قادری عضو هیئت مدیره کانون خونده میشه. خانم قادری بفرمایید. دوستان گرامی، کانون دوستداران فرهنگ ایران به مناسبت درگذشت دکتر یونس پارسابناب گرد هم آمده تا همدردی خود را با کلیه دوستان، آشنایان و خانواده محترم ایشان ابراز دارد. دکتر یونس پارسابناب از بنیانگذاران کنفدراسیون جهانی محصلین و دانشجویان ایرانی در امریکا و از اعضای قدیمی کانون دوستداران فرهنگ ایران بود. منش انسانی و فرهنگ ترقی‌خواهانه‌ای که وی در طول عمر بدان متعهد ماند، بازتاب عمق و ژرفای سیاسی و اجتماعی او بود. وی به مدت 16 سال از جمله نویسندگان نشریه ستارخان بایراقی، ارگان کنفدراسیون جهانی به زبان ترکی، و 7 سال از نویسندگان نشریه میزگرد و همچنین عهدهدار مقالاتی در مجله ایرانیان واشنگتن، نشریه مجازی روشنگر، مجله هفته، عصر نو و گزارشگر نیز بود. از دکتر پارسابناب 8 کتاب به چاپ رسیده که عمدتاً در زمینه تحقیق و بررسی تاریخ مبارزات مردم ایران به ویژه آذربایجان، احزاب سیاسی و موقعیت ملت‌ها در ایران میباشد. کانون دوستداران فرهنگ ایران به منظور تقدیر از خدمات دانشورانه دکتر پارسابناب و سپاس از فهم بزرگی که وی در رشد و آگاهی اعضای این سازمان بر عهده گرفته بود، بزرگداشتی در تاریخ 28 جون 2018 برگزار نمود. وی در سپاس از این قدردانی اشاراتی به افتخارات کسب کرده در تاریخ فعالیت‌های سیاسی خود نمود و دریافت لوحه تقدیر کانون را به منزله بخش دیگر از این افتخارات شمرد. وی در طی سخنانی به زمینه افتخاراتش در زندگی به 2 وجه ویژه پرداخت. نخست، ازدواج او با نادیا، همراه در زندگی خصوصی و سیاسیش در سال 1964. وی را با تاریخ مردم عرب، به ویژه مردم فلسطین، آشنا نمود. دومین جنبه مهم زندگی سیاسیش عضویت افتخارآمیز در کنفدراسیون جهانی دانشجویان و محصلین ایران بود، به خصوص آنکه ضمن فعالیت سیاسی با دوستان ارزشمند زیادی آشنایی یافت. دکتر پارسابناب افتخار دیگر خود را عضویت در کانون دوستداران فرهنگ ایران می‌دانست. از دیدگاه او، کانون در سپهر سیاسی ایران نماینده تمام نظرات گوناگون و متنوع سیاسی و بقای کانون را در وابستگی تام به ادامه شعار اتحاد، مبارزه، پیروزی می‌انگاشت.
کانون دوستداران فرهنگ ایران یاد رفیق از دست رفته را گرامی داشته و غروب زندگیش را به خانواده و یارانش تسلیت می‌گوید. The same message in English by Ilk. A message from the Iranian Cultural Association of Washington on the occasion of the passing of Dr. Parsa. Dear friends, Iranian Cultural Association, ICA, participating on the occasion of the death of Dr. Pharsa-Benab, Dr. Younes Pharsa-Benab, to express its sympathy to all friends, acquaintances, and respected family. Dr. Younes Pharsa-Benab was one of the founders of the World Confederation of Iranian Students in America and one of the oldest members of the ICA. His human nature and progressive culture that he remained committed to throughout his life reflected his political and social depth. For 16 years, he was one of the authors of Sattar Khan Bayraghi, the organ of the Confederation, and 7 years the author of Mizgird, and also authored articles in Iranian Washington Magazine and virtual publications of Roshangar, Majele Hafte, and Guzarishgar. 8 books have, here we go, we're doing 2. 8 books have been published by Dr. Pharsa-Benab, which are mainly in the field of research and investigation of history of the struggles of the people of Iran, especially Azerbaijan, political parties, and the studies of nationalities in Iran. Iranian Cultural Association held a commemoration on July 28, 2018, in order to appreciate his scholarly services and to thank him for his great contribution he made in the growth and awareness of the members of the organization. In gratitude for his appreciation, commemoration, he mentioned the honors he had as he won in the history of his political activities and considered receiving a certificate of appreciation from the ICA as a part of these honors. During his speech about his honors in life, Dr. Benab addressed 2 special aspects. First, his marriage to Nadia, his companion in his private life and political life in 1964, who introduced him to the history of the Arab people, especially the Palestinians, especially pertinent today. The second most aspect of his political life was his honorable membership in the World Confederation of Iranian Students, especially since he met many valuable friends while being politically active. Dr. Parsa considered an honor to be a member of the ICA. From his point of view, the ICA represented all of the various political opinions in Iran's political sphere, and he considered the survival of the ICA to be completely dependent upon the continuation of the slogan of unity, struggle, victory. The Iranian Cultural Association honors the memory of this beloved friend and offers condolences to his family and friends at the end of his life. در این لحظه ما 3 ترانه به زبان آذربایجانی داریم که لطیفه عزیز برای ما اجرا خواهد کرد. با عرض معذرت امروز قرار بود 2 از موزیسینایی که با من همکاری میکردن اینجا میبودن، ولی متاسفانه چون یکی از موزیسینای خیلی مشهور ایران در تبریز، یعنی در آمریکا، فوت کرده بودن. بعد همزمان شدن با همین مراسم دکتر پارسا. ایشون هم در تگزاس الان برنامه دارن. به خاطر همینم این 2 معذرت خواستم از همگی شما و نتونستن امشب در اینجا باشن در کنار ما، ولی به بزرگی خودتون ببخشید اگر چنانچه اشکالاتی پیش میاد. ما از طریق من آهنگا رو میخونم، ولی کریوکی هستش، یعنی موسیقی لایو نداریم.
عاشق oldum nice bir taze gelir anaya. Aşık oldum nice bir taze gelir anaya. Ki salır aleyhlerde meliyiz kogaya. Ki salır aleyhlerde meliyiz kogaya. Aşık oldum, aşık oldum, aşık oldum yine bir taze gelir anaya. Aşık oldum, aşık oldum, aşık oldum yine bir taze gelir anaya. ببخشید اشکال از ایشون بود. بله باشه، بله باشه. Saçın vermezler, kiri gonca vermezler, sar gelir. Saçın vermezler, kiri gonca vermezler, sar gelir. Bu sevdana sevdadır, salmena vermezler. Neydim aman aman, neydim aman aman, sar gelir. Bu sevdana sevdadır, salmena vermezler. Neydim aman aman, neydim aman aman, sar gelir. که شانستادی میخوران از کنار یاران مست و
گیسو افشان می‌گریزد هر جام می از شرنگ نوری از غم مهجوری چون شرابی جوشان می‌گریزد دارم قلبی لرزان ز غمش دیده شد نگران ساقی میخوارم از کنار یارم مست و گیسو افشان می‌گریزد از چشمانش ریزد به دلم شورش و امید دامن از کف دارم چون جهان از یادم از رشتش یادم دل نهفتم chased down a lot of trees, each one leading to the ببخشید اینو بدون موسیقی میخونم مثل که کانکشن زیاد خوب نیست. این آهنگ آیرلخ هستش، جدایی بین انسان ها، و شعر از رجب ابراهیمی، موسیقی علی سلیمی. Fikrinden geceler yatar bilmirəm bu fikri başımdan atan bilmirəm fikrinden geceler yatar bilmirəm bu fikri başımdan atan bilmirəm neyim ki sana çata bilmirəm neyim ki sana çata bilmirəm ayrılık aman ayrılık her bir dertten olar yaman ayrılık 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 aman ayrılık her bir dertten olar yaman ayrılık uzundur hicrinden kara geceler bilmirəm mən gedim hara geceler vurupdur kalbime yara geceler vurupdur kalbime yara geceler ayrılık ayrılık aman ayrılık her bir dertten olar yaman ayrılık.
چند تا پیام تسلیت داریم از دوستان. بخشید بذاریم من یادم رفت. یک پیام داریم از آقای محمد فاخری تبریزی. دکتر پارسا اولین فرزند یک خانواده سرمایه‌دار بود و در عصری مملو از اختناق رشد کرد. از همان عنفوان جوانی ذهنی روشن و مغایر با دیگران و محیط عصر خویش داشت. شاید ژن مادرش در او تاثیر بسزایی داشته که مادرشان به دوری از چشم فامیل و شوهر در کلاس‌های دموکرات‌ها در آذربایجان به تدریس افتخاری پرداخته بود. دکتر پارسا صدیق بود و متعهد به مرامش. در گفتار و عمل ثابت قدم بود، متفکر بود و اندیشمند. ارزنده ترین آثار را از خود به یادگار گذاشتند. شکیبا بود و در اصل پارسا. شکیبایی ایشان در ارتباط با دیگران با هر مرامی همیشه زبان زد بود. دکتر پارسا بدون تعصب در بقای ایدئولوژی خود ثابت قدم بود و به ارزش‌های تاریخ ارج می‌نهاد. تقدیر و تجلیل ایشان از زندگیات دکتر محمد مصدق مثال بارزی از حق شناسی و بزرگی ایشان بود. در ادبیات و شعر تبحر فراوانی داشت. در اواخر عمر گرانقدرشان به تفحص از دیوان شهریار پرداخته بود. دکتر پارسا همسری همراه و همخوان با خود داشت. 2 فرزند دختر و پسر که در کنار آزادگی پروراندند. دکتر پارسا ساده زیستی را برگزیده بود و بدون چشم داشت به تمول خانواده سهم خیش را به نیازمندان بخشید. فقدان این انسان وارسته که به تمام صفات نیکو آراسته بود را به همسر گرامیشان خانم نادیا و فرزندان نازنین و وابستگان محترم تسلیت عرض می کنم. دوستان ارجمند، فرهیختگان علم و ادب، یاران کانون و دوستداران فرهنگ ایران در واشنگتن، با عرض تسلیت خدمت همگان، روانشان شاد و نام و خاطرات و آثارشان ماندگار که خود از ارکان کانون بودند و فقدانشان برای ما ضایعه‌ای جبران ناپذیر است. آقای محمد فاخری تبریزی. یک پیام دیگری داریم از آقای محمود حسن‌زاده. های انسان با شرف، های انسان ظلم ستیز. دکتر پارسا یاد و خاطرات مثل شمع در وجود ما شعله‌ور است. راحت رهرو ما باد، یادت گرامی، روانت شاد. آقای بهروز حقی، آقای اقدسی و آقای محمود حسن‌زاده این پیام ها رو داده بود. خب من میخواستم فقط یه پیام بگم تو ترکی، بعد گفتن که باید ترجمه کنی. خب باید الان اول یه ذره فارسی میگم بعد ترکیش میگم، نه اول ترکیش میگم بعد فارسی ترجمه کنم. راحت تر. من استریدم دکترامı alam. Babama dedim ki o موقع dedim istedim gedem London'da ders oxuyam, doktoramı ulum siyaside alam. Mənə dedi ki, sən istəsən gedəsən, hazırsan, kitab oxuyasan, sən kitab oxuyan adam dəyilsən. İstəsən gedəsən, gəl özün hazırladasan və gedəsən adamlar kimin Düktur Parsa, kimin gedəsən ondan oturasan, danışasan. Hazırsan bu işi görəsən və o öz sözü ilə pis söz dedi, məsələn, corbuzaşı dörü, məsələn, götürüb var elərsən, bağışla dedim də yoxdur. Anyway, بعد منو apardı qəhvəxanada otduq, neçə dəfə otduq, danışdıq. Bəd mən Londona getdim, Skype-la danışdım Düktur Parsa-la. Saatlar vaqan hazırdı məndən danışsın, gülər üzünə, kömək elədi mənə
kitabını oxudum, babamla da həmişə onunla oturardıq, bəhs siyasi elərdik, vəli dava eləməzdik, bəhs siyasi elərdik. Mühümtərin şey odur ki, o köməklər ki mənə elədi, mən heç moğa yaddan aparmaram və adamlar ki bu profesör olurlar, vaqan vaxt qoyurlar danışçularla, ürəklərindən elirlər və mən bilirəm ki, o illər ki bu uşaqlarla işləyibdi, indi onlar çox adamlar vardılar ki, həttəmən istəyiblər mesaj versinlər, Amerikaydılar, vəli xub bilməyiblər. Yəni mən bir nəfərəm ki, eləyə bildim, ondan məsələn, neçə dəfə oturam, kitablarını oxuyam, danışam, bilirəm, oranın ürəklərinin sözü odur ki, vaqan bu profesorlar, danışqahda işləyənlər, o işi ki görürlər, ürəkdən görürlər və onlar bizə, biz cür adamlara iş moğa yadımızdan çıxmaz. مهمینه که من وقتی که میخواستم برم دکترام بخونم بابام گفت که باید بری به کسایی مثل دکتر پارسا بشینی واقعا حرف بزنی و گوش بدی. مهم بود که ما نه تنها رفتیم به دیدنش تو خونهش و تو کافی شاپ کنکتیکت که همیشه میشست اونجا برای ساعتها، بعد با سکایپ هم من که تو لندن بودم باهاش حرف میزدم و سوال میپرسید راجع به مثلا پروفسورها چی به من درس میدن تو لندن و چی کارا. بعد تو آرشیو که بودم همه این داستانا رو بهش میگفتم، خیلی خوشحال میشد. بعد من فکر میکردم که منم مثل یه پروفسور مثل دکتر پارسا دارم تو لندن. خیلی خوشحال بودم که واقعا نه تنها کمک کرد، ساعتها وقت گذاشت و بحثایی که با بابام و دکتر پارسا کردیم از هیچ موقع از یاد نمیره. فقط میخواستم همینو بگم. مرسی. خیلی ممنون ایل و لطیفه عزیز از برنامه‌هایی رو که اجرا کردیم. در حال حاضر دیروز من نامه‌ای از دانشگاه استرایر در رابطه با دکتر پارسا به دستم رسید که خانم رسانا مهوی این رو میخونند. On behalf of the faculty and staff of Strayer University, I would like to express our heartfelt sympathy and condolences for the loss of your beloved Dr. Younes Benab. It was an honor to have had him as an esteemed and dedicated faculty member and colleague. Dr. Benab's dedication to education was truly remarkable. Since the 1970s, he poured his passion into teaching, initially as a part-time faculty member, and later as a full-time faculty member in economics. In 1986, he accepted the position of campus dean, a role he fulfilled with utmost integrity and care. Even after his retirement in 2011, Dr. Benab went on to impart his knowledge as a part-time faculty member, continuing to leave an indelible mark on generations of students and colleagues. Dr. Benab's impact extended far beyond the classroom, touching the lives of all who had the privilege of knowing him. We are profoundly grateful for the invaluable contributions he made to our university and to the lives of our students, and his legacy will continue to inspire us. As you navigate through this challenging time, please know that our thoughts are with you. Dr. Jacqueline Palmer, from the Office of the President, is available to assist in any way. And with our deepest sympathy and warmest regards, Andrea Backman, PhD. خیلی خوشحالیم که یکی از همکاران نزدیک دکتر پارسابناب امشب با ما هستند. ایشون همکار، دوست و معاون دکتر بناب بودن و رئیس یکی از شعبه‌های دانشگاه استرایر کمپس دین بودن. پروفسور فرزان سروشی، لطفاً تشریف بیارید. درود به
همه دوستان، رفقای عزیزی که تشریف آوردید و سلبریت کنیم زندگی و لگسی دکتر پارسا یونس بناب. من یکی از سعادت هایی که در زندگی داشتم این بود که در سال 1988 به مدت 18 سال مستقیما با دکتر بناب کار کردم. 10 سال هر روز ما توی یک آفیس تو واشنگتن دی سی کمپس، یک آفیس رو در روی کوچولو بود. من عادتم یعنی یک ادیکشن برای من شده بود که هر روز برم و این انسان بزرگ رو ببینم. هیچ وقت من یونس رو من بهش میگفتم دکتر بناب، میگفت به من نگو دکتر بناب، بگو یونس. گفتم چشم یونس. یونس یعنی معنیش رو من فکر کنم یعنی کبوتر. یونس یک انسانی بود با لطافت یک کبوتر. به قدری این آدم، این انسان شریف با محبت، من هیچ وقت این آدم رو عصبانی ندیدم. بعضی وقتا من حس می‌کردم اینقدر این هامبل هست که بعد شاید نبودم میومدن عصبانی میرفته تو آفیسی. من با خودم فکر می‌کردم من باید تک کنم، بلندشم برم. میدیدم 10 دقیقه بعد اون آدمی که عصبانی رفته بود اون توی اتاق با خنده میومد بیرون. این یک هنر بود، یک هنر که خیلی نداریم. برای همه ما کسانی که واقعا پریویلیج داشتیم و از نزدیک با یونس کار کردیم میفهمیم که چی من دارم میگم. 10 سال بعدش مدت‌های زیادی طول کشید من عادت کنم وقتی که این سپریشن درست شد. ولی باهاش در تماس بودم تا زمانی که متاسفانه این آلزایمرز که این تیف یونس رو از ما گرفت و من تنها یک کلمه رو میتونم خلاصه بگم. چند روز گذشته فکر کردم بنویسم. چی بنویسم؟ هیچی. بعضی موقعات تو زندگی یک لحظاتی هست، یک مواقعی هست که شما نمیتونی هیچ بیانی، حرفی، گفتاری، نوشتاری بیاری که بتونی یه چیزی رو تفسیر کنی. من تنها چیزی که در مورد یونس میتونم بگم که این رو من یونس رو call him the citizen of the world and that's all I have to say. خیلی متشکرم. رادیو آزادگان مصاحبه های متعددی با دکتر یونس پارسابناب داشته که آقای یوسف زاده مسئول رادیو آزادگان در لس آنجلس پیامی رو فرستادن که آقای سعید قدسی این رو میخونن. بفرمایید آقای قدسی. سلام و ممنون از مجموعه‌ای که تشریف آوردن اینجا. سلام و درود بر شما گرامیان که بزرگداشت عزیز و یار با اخلاق و مبارزی را پاس می‌دارید. حدود 2 هفته پیش بود که اطلاعیه خبر آن را بنده حقیر سعید قدسی از بنده حقیر سعید قدسی دریافت داشتم و برایم خیلی مهم بود که چنین مراسمی دارید و با خودم فکر کردم که چند خطی در این باره بنویسم به این امید که یادآوری و بازخوانی از دوستی برای آن روز شاید مطالبی قابل شنیدن و در خور مجلس داشته باشد. آشنایی من با آن زندگیات خیلی سالهای پیش برمیگردد، اما دوستی و رفاقت ما پس از افتتاح رادیو آزادگان از سال 2004 بعد شروع و کم کم رنگ دیگری یافت و با وجود اینکه به قول خود او ما از 2 تیر فکری بودیم، منتقد نه دشمن، تبدیل به 2 یار شدیم که این مطلب را هم ایشان و هم من همواره تکرار می‌کردیم که چه خوب است که دیگر فعالان سیاسی هم بیاموزند که می‌شود اختلاف نظر داشت ولی با هم کار کرد و در راه خدمت به مردم همراه بود و همگام و برای رسیدن به مقصد
مقصود دیگری را نباید زیر پا نگاشت. مقصود دیگری را زیر پا نگذارید که هیچ محترمش نیز داشت. در هفته 2-3 بار گفتگو داشتیم و فکر می کنم با تجربه‌ای که از این کار دارم یکی از کمیاب‌ترین کارها و کم‌گونه ترین میان رسانه‌ها و در این سالهای طولانی بسیار زمانها اختلاف نظرها داشتیم و گاهن توافق کامل اما همچنان رفیق و دوست باقی ماندیم. گفتنی از خاطر این کار خاطره بسیار زیاد است و امید دارم که روزی دیگر فرصت شود تا بنویسم یا بازگو کنم و خلاصه که گاهن این او بود که در برابر گرفتاری‌ها یا خرابی دستگاه‌ها و به ویژه اتفاقاتی که در ایران و جهان می‌افتاد پیش قدم می‌شد و تلاش می‌کرد که به هر صورت که شده برنامه‌ها متوقف نشوند و تلفن می‌کرد و پیگیر و مسئول بود و به راستی صاحب خانه. هرگاه از مردم تقاضای کمک برای هزینه‌ها داشتیم چند جلد از کتاب‌هایش را می‌فرستاد تا به عنوان هدیه به دوستان کمک کننده بدهیم. با وجود اعتقاد به باورهای خویش هرگاه سخنی منطقی و درست را هنگامی که میدید حتی اگر خلاف باورش بود خالصانه میپذیرفت و قبول میکرد. و کوتاه سخن او ایران و همه انسانها را بسیار دوست میداشت. خواستش رفع درد از دردمندان ایران و جهان بود. او یک انسان بود که امیدوارم یاد و نامش همواره گرامی باد. محمد یوسف زاده از رادیو آزادگان. The same message in English, Ilk is going to help us. So Muhammad Yusuf Zada from Azadegan Radio. Greetings to you, dear ones, who honor the memory of a dear friend who was a fighter with morals, Dr. Benab. It was 2 weeks ago that I received the announcement that Mr. Said Qudsi, and it was very important for me that you have such an event, and I thought to myself that I would write a few lines about my friendship with Dr. Benab. It will be a worthy reminder and recitation of friendship that might be interesting for this event. My acquaintance with Dr. Benab dates back to many years ago, before the opening of RadioAzadegan in 2004. Our friendship began to change gradually, and even though he said that there were 2 schools of thought, we became a critic rather than an enemy. We agreed that both he and I always repeated the matter, and it would be great for other political activists to learn that it's possible to have difference of opinions and to work together and be with the people on the way to serve the people and be in sync and reach each other. He didn't violate any goal and purpose and that he had no respect for. We had a conversation 2 to 3 times a week, and I think with my experience of doing this, it was one of the rarest things among the media for these long years. We often had differences of opinions, and sometimes we were in complete agreement, and we were always friends. I hope that one day I will have the opportunity to write about this relationship. Sometimes Younes was taking the lead in the face of problems or equipment failures, especially when something happened in Iran and the world. He was trying not to stop the program. He used to call and follow and was responsible and really acts as the owner of the house. Whenever we asked people for help for the expenses, he would send some volume of his books as gifts to his friends who helped. Despite believing in his beliefs, whenever we saw something logical and right, even if it was against his beliefs, he sincerely accepted it. And in short, he loved Iran and all the people very much. His desire was to relieve the pain and suffering of the people of Iran and the world. He was a person whose memory will stay with the people and society for a very long time. در حال حاضر ما آقای فؤاد فوتی رو داریم اینجا که موسیقیدان هستن و برای ما عود می نوازن و موسیقی به زبان عربی اجرا می کنن. فؤاد, please come
Fuad is a member of a music by Quarter Tones, one of the professional musicians, and their website, I look at their website, is very extensive and it has a lot of teachings and famous musicians in this group. Thank you, Fuad. Hello everyone. I will speak in English and then I will perform my ode for Gaza actually, which everybody knows what's happening there. So bringing awareness, because the Gaza issue is really everybody's issue really. When we're talking about Palestinian justice, we're talking about the justice of almost everybody, everyone in the world. It kind of opened up into much bigger things. So I want to concentrate, of course, we are here to commemorate Dr. Younes Benab. We want to remember Dr. Benab, and we want to remember also all the people in Gaza at the same time, okay? So that's what I'm going to do right now. One thing that I always, is the oud, can you hear the oud? Okay, great. One thing that I really enjoyed is your singing actually, and the very last one, do you mind if you could just sing one note, that little phrase at the end? Can you just sing it while you're there, Just one, hum it out for me, okay?
At the school we teach it as a maqam, basically, a maqam saba. And maqam saba is the maqam that's a sad maqam, and it almost wants you. Part of music is really to get into that soul, the actual, to feel that that maqam is so deep, because you're remembering something, you're trying to bring out the emotions from here to the listeners. Okay, that's what we want to do. So one song that I'm going to sing for you, which is not on the Saba scale, but it's about what's happening there, basically. What's happening there, all these governments that are doing nothing, basically, and letting the whole genocide happen and so on. So including those that are on the Palestinian side. There's other parts where. So it's called Andal al-Ashiqi. وبعت التراب المقدس يا أندل العاشقين لتدفع مهريا وتبتاع لي ثوب عرس ثمين. فماذا أقول لك إن قال هل لي وطن، وماذا يقول له إن تسال أنت الثمن. سحبت الحواكير من شعرها وبعد جدائل زيتونها، وأرخصت في السوق عرض السهول وكنت وفاء زيتونها. Oh
but there are more lively pieces we can sing, and one of them it says, my name is the Palestinian people. أنا اسمي شعب فلسطين. My name is the Palestinian people. So it is a little bit different of a beat. فلسطين ما لي في الدنيا سواكي، فلسطين ما لي في الدنيا سواكي، أنا ابنك ومن شعبك ما بسوى بلاكي، ما بسوى بلاكي. أموت قاتل، أموت قاتل، وأحيا فداكي، وأحيا فداكي. Clap with me, but not too loud. أنا اسمي شعب فلسطين، أنا اسمي شعب فلسطين. اليوم أموت، اليوم أقاتل، اليوم أحيا. أنا اسمي شعب فلسطين، أنا اسمي شعب فلسطين. اليوم أموت، اليوم أقاتل، اليوم أحيا. ولن يكون لاسم آخر، ولن يكون لاسم آخر. أنا اسمي شعب فلسطين، أنا اسمي شعب فلسطين. أنا من ترمسعية وكمان من طبرية، أنا من ترمسعية وكمان من طبرية. أنا ابن القدس العربية، ابنك يا فلسطين. أنا من ترمسعية وكمان من طبرية. أنا ابن القدس العربية، ابنك يا فلسطين. أنا اسمي شعب فلسطين، أنا اسمي شعب فلسطين. اليوم أموت، اليوم أقاتل، اليوم أحيا. حتى النصر، حتى دحر الإمبريالية. أنا اسمي شعب فلسطين، أنا اسمي شعب فلسطين. Thank you. My last piece, I think you probably heard it on social media. Okay. على عهدي على ديني، على عهدي تلاقيني، أنا دمي فلسطيني. Okay, so it's like that. So it means my blood is Palestinian, but it's only not my blood. All of you guys' blood is also Palestinian, because anybody who
supports Palestine is a Palestinian, okay? So, أنا دمي فلسطيني فلسطيني فلسطيني، أنا دمي فلسطيني، على عهدي على ديني، على أرضك لاقيني، على عهدي على ديني، على أرضك لاقيني، أنا دمي فلسطيني فلسطيني فلسطيني، أنا دمي فلسطيني. وعلى دلعونا وعلى دلعونا بين الوطن حنونا، على دلعونا وعلى دلعونا وبين الوطن حنونا. وعلى عهد على ديني، على أرض لاقيني، أنا دمي مديهم، أنا دمي فلسطيني فلسطيني فلسطيني، أنا دمي فلسطيني. أنا دمي فلسطيني فلسطيني فلسطيني، أنا دمي Thank you very much. Battery. Thank you, Fuad. We are Palestinians in Riyadh, so we support your cause and we condemn the genocide that is happening by Israelis, by United States, by all so-called democratic countries. Okay, we have a few 22nd of February actually, Nadia sent a message to some of our friends. So part of this letter, Rosanna is going to help us to read these words. Rosanna, please. Dear family and friends, on behalf of my beloved Younes and our family, I thank you, all with heartfelt appreciation for your kindness, cards, flowers, food, and thoughts, all in his memory. I was always independent when he was by my side, but that is no longer the case. He introduced me to the world of inhumanity, inequality, injustice, and the horrors of wars. He was a champion for social, political, and human justice and demanded those associated with him to advocate for the same. The world was his classroom. Although many did not agree with his political ideology at times, they respected his integrity. As the days, hours, and months pass on, all of us at home are reminded daily of his guidance, countless lectures,
advice, even if we did not agree, analysis of the world, especially about Palestine, Iran, Lebanon, and the Middle East, and his determination to make a difference with his students, friends, family, neighbors, colleagues, and vast community. Life and death have challenges, even when loved ones pass away at an advanced age. 59 years together enabled me to reflect on our life together. How lovely it would be to have one more cup of morning coffee as we did for decades. Just one cup. With respect and love, Nadia. Thanks, Rosanna. حزب رنجبران ایران آقای محسن رضوانی پیامی دارن که برای ما میخونن. آقای رضوانی بفرمایید. افتخار بزرگیه که یه چنین روزی به یاد یونس گرامی دور هم جمع شده. ممنونم از که به حرف من به این نوشته که از طرف حزب رنجبران ایران اینجا من میخونم گوش بدیم. رفقا و دوستان گرامی، ما در اینجا گرد آمده ایم تا یاد رفیق یونس پارسابناب را با مروری بر زندگی پربارش گرامی بداریم و از او بیاموزیم. زیبایی زندگی اجتماعی او در دورانی پر از آشوب و در مسیری سخت و پرپیچ و خم در این است که خدمت به بشریت مترقی را پیشه کرد و با عشقی لبریز از حقیقت جویی استوار به باوری رسید که سوسیالیسم و نهایتاً جامعه بدون طبقات تنها راه نجات بشریت است و برای آن در حد توانایی کوشید و سازماندهی کرد. او آموختن را پیشه کرد، از شاگردی به استادی رسید، متواضع یار و یاور رنجبران باقی ماند. در جریان آموزش‌هایش با نفی دیالکتیکی ایزم‌های نامدار کمونیسم علمی را به عنوان تئوری راهنمای عمل به کار گرفت و بر شعار چاره رنجبران وحدت و تشکیلات است همچنان پافشاری کرد. رفیق یونس پارسابناب فعال در مبارزات اندیشه‌ای در درون تشکیلات با مهارت و تدبیر توانست کمونیسم علمی را به کار گیرد و ادامه انشعاب نکند، رک و بیشیل پیله باشد و در نتیجه در حفظ یکپارچگی حزب و ادامه کاری آن خدمت بزرگی کرد. او پیروزی طبقه کارگر را در گرو خط مشی سیاسی درست طبقاتی و مبارزه برای ایجاد حزب پیشرو طبقه می‌دانست. تأکید داشت که حزب رنجبران ایران جزوی از طبقه کارگر است و هیچگاه نباید فرقه‌ای و جدا از خواست طبقه عمل کند. تأکید داشت که طبقه کارگر تنها با رهایی کل بشریت از یوغ امپریالیسم
و نظام جهانی سرمایه‌داری است که میتواند آزاد شود. از این منظر بدون از هر گونه خودمرکزبینی و فرقه‌گرایی با کلیه احزاب و سازمان‌های چپ و نهادهای کارگری همکاری داشت و از آنها پشتیبانی میکرد. رفیق یونس پارسابناب در تبریز به دنیا آمد. نوشتن و خواندن به زبان مادری را خوب می‌دانست و برای رفع ستم ملی در همه زندگیش مبارزه کرد و این مبارزه را در دوران تاریخی کنونی و در سرزمین پهناور ایران با بیش از چند هزار سال زندگی مشترک اقوام و ملل مختلف در پیوند ناگسستنی با مبارزه رهایی بخش سوسیالیستی طبقه کارگر و متحدانش می‌دانست. حزب رهبران ایران یکی از کادرهای برجسته‌اش را که متعلق به کل جنبش کمونیستی و کارگری ایران و جهان است در روز 19 سپتامبر 2023 از دست داد. مرگ او چون کوه سبلان بر سر همگان دوستان و رفقایش سنگینی می کند و ما خود را شریک غم خانواده گرامیش می دانیم. رسم ما بازماندگانش این است غم و اندوه خود را به نیرو و برای ادامه راهی که او رفته است تبدیل کنیم. هزاران کار هست که ما را برای انجامشان فرا می‌خوانند. حزب رهبران ایران. با سپاس آقای رضوانی پیامی داریم از طرف اتحاد چپ ایرانیان واشنگتن. با سپاس از آقای امامی، رفیقی از ایتالیا شعری رو دکلمه کرده، آقای عباس دهقان، که مجتبی لطف کنه این رو الان برای ما اجرا کنه. به یاد یاران جان باخته در میهن و در گذشته در غربت و به آنان که بیدارند و بردارند و به یاد یونس پارسابناب یار دینه و یاور ستم دیدگان راهش ماندگار. من پرستویی را می شناسم که ز هجرت به کاشانه خود باز نگشت، زیر چنگال عقابی وطنش جفت شومی هم سایه گستر شد. خسته از داغ زمان و سختی پروازهای بی امان گشت بر شاخه ابری آونگ، بالهایش نمناک از بارش هجرت، اما بال میکوبید به دیوار هوا. آی یاران شباب، یاد دارید که با شادی و شور در رسیدن به سر قله نور آهنگ سفر میکردیم؟ ما که میدانستیم پرخطر بودن را، اما پرتوان بال زنان سوی افق میرفتیم. ما که میپنداشتیم روزی از آن روزها کوله هامان پربار از شادی و نور، دست هامان پرگل لبخند زنان باز خواهیم گشت به کاشانه خود. ما گریزان بودیم از آن همه تاریکی ها. ما که عاشق بودیم تنگ در زلف زمان چنگ زدیم.
یاران شباب، من پرستویی را می شناسم خسته از هجرت و درد در صفحه سروستانی در حاشیه سرو بلندی خوابید. من ز خود می پرسم که چرا غمگینم، من که خود می دانم همگی ره گذریم، اما باز می اندیشم و می بینم که این غمگینی حاصل رفتن هم پروازی است. نیز می دانم که ز ما آنچه می ماند مهر است و ره پیموده، توشه تجربه و زندگی است، ارمغانی است به آنان که خواهند آمد. یاران شباب، من پرستویی را می شناسم که ز هجرت به کاشانه خود باز نگشت. خسته از داغ زمان روزی از این روزها در حاشیه سرو بلندی بال بر خاک نهاد. یادگارش در دل، کوله بارش اینجاست. خانم دکتر منیژه مرادیان از کسانی بوده که دکتر پارسا رو از بچگی میشناخته. ایشون استاد دانشگاه کلمبیا هستند و یک پیامی رو فرستادن برای ما که رسانه لطف میکنه اینو میخونیم. From Dr. Manija Moradian, Assistant Professor in the Women's Gender and Sexuality Studies at Barnard College, Columbia University, author of This Flame, Iranian Revolutionaries in the United States. Younes was my father's best friend for over 30 years. They met as college students in Washington, D.C. in the early 1960s and became comrades and brothers. Younes and Nadia were like family to me. I have so many memories of being welcomed into their home, running off to play with Yasmin while our fathers sat and debated politics for hours on end. Each of them in their element, parsing the complexities of Iranian politics in a global context, arguing as they love to do. When I was growing up, I knew Younes as a kind uncle, always getting me with a huge, delighted smile. It was only many years later that I came to understand the central role he played in sustaining an Iranian intellectual and political community in the DC area, and in studying, developing, and persevering Iranian leftist ideas. When I began research for my book on the Iranian Students Association and the anti-Shah movement in the US, Younes was my starting point. I had been away for many, many years, but he and Nadia welcomed me with open arms. Younes sat with me for hours, recounting his memories, but also educating me about the movement, the different political tendencies, and the ethos of solidarity that defined an era of decolonization and revolutionary aspirations. He was, as always, incredibly generous and so very patient with me as I tried to absorb as much of his vast knowledge as I could. He opened up his archives for me to look through and loaned me several items. His perspective was foundational to the development of my project, and I will always be deeply grateful. My hope is that my book can help to transmit his passionate belief in freedom and justice to future generations. He will always be a model of what it means to live a life of integrity and purpose. With love and gratitude, Manija Moradian.
تعدادی از دوستانمون از کالیفرنیا پیامی کوتاه فرستادن که خانم مهشید پورزیایی لطف میکنن میخونن. با تأسف از عدم امکان شرکت در جلسه گرامی داشت و یادبود دکتر یوسف پارسابناب که در روز 24 فوریه در وینا ویرجینیا برگزار می شود، درگذشت این دوست و هم رسم دوران کنفدراسیون را به همگی و به خصوص به نادیا همسر او و دیگر اعضای خانواده‌اش و نیز همه دوستان او به ویژه دوستانش در منطقه متروپول واشنگتن دی سی تسلیت می‌گوییم. برخی از دوستان او در کالیفرنیا: فرخ برزین، فرامرز پاکزاد، فرهاد پرتوی، فیروز پژمان، فرشته و علی حجت، پرویز شوکت، کامبیز قائم مقام. Ilk, help us for this message in English, please. Much shorter. Regrettably, not being able to participate in the meeting to honor and remember Dr. Younes Parsa-Benab, which will be held on February 24th in Vienna, Virginia. Our condolences to his family and for all his friends, especially his friends in the Washington, D.C. metro area. Some of his friends from California: Farrokh Barzin, Faramarz Pakzad, Farhad Partovi, Firuz Pejhan, Fereshte and Ali Hojjat, Parviz Shokat, and Kambiz Qaim Maqam. آقای دکتر بیژن باران از دوستان قدیمی یونس هستند و میخوان چند کلمه‌ای با ما صحبت کنند. بیژن جان بفرمایید. چند جمله از شعرهایی که ظرف 60-70 سال نوشتم براتون میخونم. با این شروع میکنم که با رفقای قدیمی زندگی بهتر است. یه خط دیگهش میگه رفتی و یادت مرا ترک نمی کند. خاطرات این رفیق فرهیخته، انسانگرا، عدالتخواه، فعال سیاسی نستوه، استاد دانشگاه در مبارزه برای آزادی و عدالت در میهن تاریخی از دهه 1960 فراوانند. دکتر پارسا، دکتر اقتداری، دکتر طهماسبی رفقای مبارزات کنفدراسیون دانشجویی برای صلح، عدالت، آزادی بودند. در کانون دوستداران فرهنگ ایران در واشنگتن دی سی دکتر پارسا حضوری فشرده داشت. او همچنین در اتحاد چپ ایرانیان در واشنگتن در محفل ماهانه کلایدز برای تحلیل اخبار با رفقا جمع می شد. از تمام این 60 سال خاطرات ارزنده‌ای از دکتر پارسا من دارم که وقتش رو الان نداریم. دکتر پارسا با تعهد، با دیسیپلین برای زحمتکشان جهان، خاورمیانه، ویتنام، فلسطین، ایران تمام عمر مبارزه کرد. او سرمشق آزادگی، فروتنی، پیگیری، دانش برای جوانان بود. مقالات، کتب، سخنرانی‌های او در تاریخ، مبارزه، اقتصاد جهانی، احزاب، جنبش‌های رهایی بخش و عدالتخواه مشعل فروزانند.
شکیبایی رفقا، خانواده، نادیا همسر مهربان 60 ساله زندگی با او را خواستارم. یک مفصل کوتاهی هم از قصیده بلندی درباره به نام زمین رویاها براتون میخونم. آرمانگراها اصولا گروهی کوچیک هستند، چه در آلمان، چه در آمریکا، چه در ایران. به حجت این شعر درباره گروه کوچک آرمانگرا هستند که برای بهبود زندگی بشریت زندگیشون و جانشون و وقتشون و سرمایهشون رو ایثار میکنن. زمین رویاها، ما گروهی اندک بودیم، هستیم، خواهیم بود که همیشه زمین رویاها مد نظر ما بوده. اینجا، همه جا، هر جا، از پیش، امروز، در آینده. با این ایده که اگر به آن فکر کنیم، با دیگران از آن صحبت کنیم، در راهی به سوی آن که در مه غلیظی فرو رفته حرکت کنیم، روزی زمین رویاها بر خاک خشک هویدا خواهد شد. ما 100 سال است شب و روز در فکر و ذکر آن می‌گذرد. نکته آخری که من می‌خواستم عرض کنم اینه که یک نکته خیلی مهمی از دکتر پارسا من یاد گرفتم در این 60 سال دوستی و اهمیت تشکیلات برای مبارزه سیاسی است. توجه کنید که آرمان‌ها و ایده‌ها و نظرات اینا تقریبا فردی هستند، ولی دکتر پارسا همیشه روی تشکیلات پایفشاری میکرد. بحث‌های شبانه‌ای هم که با ایشون داشتیم، من تا الان در کسی ندیده بودم تاثیر سرمایه جهانی بر اوضاع منطقه رو ساعتها با هم بحث میکردیم. نکته آخر این که دکتر پارسا آینده نگر بود. اکثر ما ایرانی‌ها گذشته گرا هستیم، حالا چه کوروش باشه، چه نادرشاه باشه، چه دکتر مصدق باشه، به هر جهت از اسطوره‌های گذشته پند میگیریم، در حالی که دکتر پارسا آینده رو به سوی آینده حرکت میکرد و برای شکوفانی اقتصاد در ایران و خاورمیانه مبارزه کرد. مرسی. پیام دیگری داریم دوستان از آقای محمد رضا شالگونی، عضو سازمان راه کارگر هستند که خانم محشید پورزیایی لطف میکنن این رو برای ما میخونن. این پیام از آقای محمد رضا شالگونی از سازمان کارگران انقلابی ایران راه کارگر می باشد. آنچه می توان از رفیق یونس پارسابناب آموخت. یونس پارسابناب کسی بود که می کوشید نقاط مثبت همه مبارزان پیشرو تاریخ معاصر کشور ما را ببیند و به دیگران یادآوری کند. تاریخ 100 ساله احزاب و سازمان‌های سیاسی ایران 1284 1384 روشن‌ترین شاهد این تلاش اوست. به نظر من انصاف او در این کار برای همه مبارزان راه آزادی و به ویژه کمونیست‌ها واقعاً آموختنی است. من تا آنجا که به یاد دارم نخستین بار از طریق نشریه میزگرد که توسط رفیق باقر مرتضوی منتشر میشد با نوشته‌های او آشنا شدم و روایت همدلانه و صمیمی او را در گزارش‌هایش لمس کردم و سالها بعد وقتی در واشنگتن به دیدارش نائل شدم از صمیمیت و فروتنی رفیق یونس واقعا لذت بردم و بسیار آموختم. همانجا بود که دریافتم ما نه تنها همشهری هستیم، بلکه به دو محله همجوار
در خیابان شهناز تبریز که پس از انقلاب خیابان شریعتی نامیده شد تعلق داریم و این برایم بسیار خوشحال کننده بود. بی تردید همه ما رفتنی هستیم، ولی با خاموشی انسانهایی مانند رفیق یونس حفره‌ای در جنبش ما ایجاد می شود که به آسانی پر شدنی نیست. یاد و نامش گرامی و ماندگار باد. همینجا وظیفه خود می دانم سپاس قلبیم را از سازمان دهندگان بزرگداشت رفیق یونس پارسابناب بیان کنم. محمد رضا شالگونی، 2 اسفند ماه 1402. تشکر محشید جان. ایلک نیستش تو اتاق، مثل این که کمک کنه در این باره. پیام دیگه ای هست که رسانا برای ما میخونه از جانب گلنار عدیلی. All, I'm so sorry for not being there today. Younes and Nadia, as I can never speak about Younes without mentioning Nadia, played a pivotal role in my family's life. Once, when I asked my father to tell me about his journey to the US and how our family ended up there, he said something along the lines of, I wanted to join Che and his comrades in Cuba, but when I met Younes in DC, which is what made me stay there, and join the Confederation of Iranian Students, well, the rest, as we know, it is history. Younes's gentle voice, loving and accepting attitude radiated with positivity, making his unequivocal resistance against oppression full of integrity, backed by his deep knowledge of history, especially of revolutions against imperialism around the world. Nadia and Younes' effect on my life is even more tangible since they quietly worked on attaining health insurance for my father while he was ill in the hospital with cancer. Without their help, I would have not been able to own my home currently, and additionally would be under back-breaking debt to the hospital and different healthcare entities for the rest of my life. The crazy thing is that I did not know their instrumental role in all of this until a few years ago when it casually came up and I was recounting to Nadia how magical it was that my father could attain disability in the middle of a health crisis. And she told me that her and Zohre were part of this priceless effort on my behalf. You might ask, but we are talking about Nadia now, not Younes. And I want to remind you that they are like intertwined roots. As Nadia told me a few days ago, he taught me so much. And I'm sure if you asked Younes, he would say the same about Nadia. Impossible, impossible, impossible is what Younes said once when I asked him, how did you keep your love alive for this long with Nadia? Contrary to the message, his tone was full of love and said the opposite, and this made us all laugh from the bottom of our hearts. I guess the last message, Mahshid, help us. A friend from Los Angeles sent a brief message today, and he was insisting that we read these here. این پیام از آقای قاسم جعفری هستش. سلام خدمت حضار در جلسه بزرگداشت دکتر یوسف پارسابناب. سال 1975 بود که برای ادامه تحصیل به آمریکا آمدم و در دانشگاه جورج واشنگتن ثبت نام کردم. در آنجا
جلسات هفتگی سازمان دانشجویان کنفدراسیون برگزار می‌شد. برنامه سخنرانی افرادی چون دکتر پارسابناب، زنده یاد محمد اقتداری، زنده یاد محمد عدیلی و دیگران ارائه می‌شد. مطالبی که ما در ایران نه فقط امکان شنیدن، حتی امکان خواندن آنها را نداشتیم. با آشنایی به مطالبی در زمینه جامعه شناسی، فلسفی، سیاسی، اقتصادی و تاریخی، نه فقط با جامعه کشور خودمان، بلکه نسبت به اکثر کشورهای جهان دانشم بالا رفت. متاسفانه با اتفاقاتی که بعد از انقلاب در کشورمان رخ داد، نقش این بزرگان به فراموشی سپرده شد و امروزه هر از چند وقت شاهد از دست دادن یکی از این بزرگان هستیم. به تمام دوستان و خانواده دکتر پارسابناب تسلیت عرض می‌کنم. یادش گرامی باد. قاسم جعفری. دوستان، با سپاس فراوان از اینکه طاقت آوردین و برنامه رو گفتین. تعداد کسانی که میخواستن پیامشون گفته بشه زیاد بود، ما مجبور شدیم یه تعدادی رو فقط اسمشون رو بیاریم یا حذف کنیم. به هر حال با سپاس فراوان که در این برنامه شرکت کردیم. میز نشریات بیرون هست، از میز نشریات دیدن کنید و شیرینی هایی که اضافه مونده رو با خودتون ببرید. خیلی متشکرم. تشکر از همه دوستان. شب شما بخیر.